نکردم آجر رضایت سرمایه جوان زن تو خواهران سرطان الان دوباره چرا به من من امروز زنجیرتو بذارم کنار من بگم یا الله امروز ظهر عاشوراست دو تا مریض دارم دو تا خواهر سرطانی دارم جان امام حسین من با اجازه همه ذاکرین آجای مجاسی عزیز و آجای علایین من اون چنبچی رو میخورم جای آخر ما الهی وقت امام حسین دو تا داغ نمیدی یکی داغ خیابون یکی داغ برادر آماده ای